واسه درست کردن یه ماکارونی بدون گوشت که یه طعم جدید و خوشمزه‌ای هم داره، اول باید 300 گرم قارچ و 4 قارچ خورد کنیم. 250 گرم گوجه گیلاسی هم میخوایم که باید از وسط نصفش کنیم. حالا داخل مایتابه 25 گرم کره میندازیم و صبر میکنیم که کره‌مون آب شه. بعد یه پیازو که نگینی خورد کردیم هم میریزیم تو مایتابه و با کره 2-3 دقیقه تفتش میدیم. 2-3 حبه سیر خورد شده هم اضافه میکنیم و با پیازا 1 دقیقه تفت میدیم تا عطر سیر بلند شه. حالا 1.5 تا 2 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه با نصف قاشق چایخوری پاپریکا رو به پیاز و سیرمون اضافه میکنیم و هم میزنیم. بعدش قارچا و گوجه گیلاسی ها رو میریزیم تو مایتابه و با حرارت متوسط رو به بالا تفتشون میدیم تا وقتی که آب قارچا کشیده بشن. وقتی تقریبا آب قارچا کشیده شد، 1 قاشق غذاخوری ربم اضافه میکنیم و تفت میدیم تا ربمون سرخ شه. حالا 200 گرم خامه صبحانه رو اضافه میکنیم و هم میزنیم تا با مواد دیگه‌مون خوب ترکیب شه. آخر سرم 2 لیوان آب جوش میریزیم و هم میزنیم تا موادمون یه دست شه. بعدش حرارت رو کم میکنیم و میذاریم سسمون رو حرارت کم حدوداً 10 دقیقه یه ربعی بپزه و یه کوچولو غلیظ شه. از اون طرفم 400 گرم ماکارونی رو میریزیم تو آب جوش و وقتی که نرم شد آبکشش میکنیم. حالا ماکارونی‌ها رو میریزیم تو سسی که آماده کرده بودیم و همشون میزنیم تا با هم قاطی بشن. وقتی هم ماکارونی با سسمون خوب ترکیب شد، 100 گرم پنیر پیتزا و 1-2 قاشق غذاخوری جعفری خورد شده میریزیم و هم میزنیم تا وقتی پنیرمون آب شه. حالا حدود 10-15 دقیقه‌ای میذاریم ماکارونی رو حرارت کم بمونه و هر از گاهی هم همش میزنیم تا مواد سسمون خوب به خوردش بره. البته یادتون باشه که این مدل ماکارونی بعد یکم حالت خامه‌ای و شلتر داشته باشه و قرار نیست تمام آب سسمون تبخیر شه. و تمام. اینم از ماکارونی خوشمزه ما. نوش جونتون.